به سیستمتون انتقاد کردمش. ببخشید صدای در اومده، اعتراض کردمش. جبران میکنم اگه اشتباه کردمش. این موزیک رو بهتون بده کارم. بعد این اجتماع بهره این نظام دور دولت خصوصی بهره این رجال مرقیم تو رو باده نبت شده بگم منصف شده سسانه رو هر کسی جاش کاش خب سلام خدمت همه، من لطفی هستم. خواستگاه من جنبش صنفی معلمان ایرانه و از همون دیدگاه و با روایت دوستان ما در جنبش صنفی معلمان امروز متن رو تقدیم شما میکنم. قیام جینا یک رخداد در جهان معاصر بود. وفاداران به این رخداد، زن زندگی و آزادی هستند. زنان با درهم شکستن ساختارهای صلح زندگی کش و ضد آزادی ما قبل جینا در ساحتهای سنت و مدرنیته به لحظه قیام وفادار ماندند. این کنشهای زندگی خواهی که در مدارس و دانشگاه ها و عرصه های گوناگون زندگی در تمامی جهان بازتولید می شود، می رود جای شعارهای انقلاب کبیر فرانسه که توسط انواع رژیم های فاشیستی به ضد خود بدل شده است را بگیرد. قیام جینا هرگز متعلق به یک سرزمین یا اندیشه خاص در جهان نیست. جهان با اندیشه های انسانی گوناگون حول محور این قیام مردمی دیگر خواهد ساخت. این تقدیر قیام جیناست. جباریت در سطوح خرد و کلان باید در هم بشکند. این امید قطعا هستی خواهد یافت، چرا که سوژه های آزاد از تمامی قیود خود را با اصول ژن ژیان آزادی بازآفرینی می کنند. قیام جینا یعنی شجاعت، یعنی شجاعت تکثیر کسرت ها و پذیرش تفاوت ها برای تقابل با سلطه ضد انسانی که کسرت را می کشد تا تنها یک اندیشه حکمران جهان باقی بماند. بشر امروز در سایه انواع دکترین های سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی حاکم تنها یک نوع از زندگی را تجربه کرده است: فقر با تازیانی استبداد. این تجربه زیسته مرگ‌آفرین تنها با وفاداری به قیام جینا از جهان محو می شود. مگر سؤال اساسی ستمدیدگان، طرد شدگان و حذف شدگان جهان پر از خون و خشونت، خصوصا کودکان، زنان و آیندگان چنین نیست؟ در برهوت بدون فانتزی، امید و آینده که اکنون هستی ما را ساخت و بی نهایت شکننده است و با آسیب‌های توقف ناپذیر جدیدی روبرو هستیم که برای اربابان قدرت سود، رفاه و ماندگاری به همراه دارد. برآمدن از این وضعیت که توسط حامیان آنها طبیعی و مقدر قلمداد می شود، مستلزم روی آوردن به کدامین جبهه آزادی بخش است؟ آیا امکان زیستنی فراخور انسان برای ما که در اکثریت مطلق هستیم وجود دارد؟ زن زندگی و آزادی می گوید آری. جوابی حیاتی و امکانی محقق برای این پرسش است، چون جوابی تازه برای پرسش انسان چیست دارد. قیام جینا انسان را موجودی فعال و سوژه خودبنیاد می داند که امکان ساختن دنیای جدید در خود دارد. جوابی تازه برای زندگی چیست دارد. زندگی امکان دوست داشتن، صلح و امنیت را در خود دارد. و جوابی تازه برای آزادی چیست. آزادی امکان محقق کردن امید است. امید به انسان و به استقامت او در برابر هر آنچه تاکنون پلیدی و خشونت آفریده است. قیام جینا
در جهان زندگی می کند، زندگی می آفریند و به انسان در آزادی زیستن یاد می دهد. با قیام جینا خود را، زندگی را و آزادی را خلق می کنیم. Also er hat sich vorgestellt, Herr Lotfi, einer der Aktivisten der Lehrerbewegung im Iran. Der Jina-Aufstand, danke. Der Jina-Aufstand ist ein historisches Ereignis in der heutigen Welt. Die Teilnehmer des Aufstands rufen Frau Leben Freiheit. Frauen sind im Moment des Aufstands treu geblieben, indem sie für Jina die lebensfeindlichen Strukturen der Tradition durchbrochen haben. Diese Pro-Life-Aktion, die in den Schulen und Universitäten sowie in den verschiedenen Lebensbereichen auf der ganzen Welt aufgenommen und weitergeführt werden, ersetzen die Parole der großen französischen Revolution. Der Jina-Aufstand gehört niemals zu einem bestimmten Land. Die Welt wird um die Achse dieses Aufstands ein anderes Volk mit anderen menschlichen Gedanken aufbauen. Das ist die Dialektik des Jina-Aufstands. Der Zwang muss auf die Mikro- und Makroebene gebrochen werden. Diese Hoffnung besteht auf jeden Fall. Denn wer sich von allen Einschränkungen befreit, erschafft sich selbst neu. Jinas Aufstand bedeutet, Mut zu haben, alle Meinungen zusammenzuführen und Unterschiede zu akzeptieren, um einer menschenfeindlichen Herrschaft entgegenzutreten. Die Meinungen töten, sodass nur die Idee überbleibt, die Welt zu beherrschen. Die heutige Menschheit hat im Schatten verschiedener politischer, wirtschaftlicher, sozialer und kultureller Doktrinen nur eine Lebensform erlebt. Armut mit der Peitsche, der Tyrannei und Ausbeutung. Diese tödliche Erfahrung kann mit Jina-Aufstand und seiner Fortsetzung und Entwicklung von der Welt verschwinden. Sind das nicht die abgelehnten und ausgeschlossenen Menschen dieser Welt, voller Blut und Gewalt, insbesondere Kinder, Frauen und künftige Generationen, die dieser Unterdrückung am Ende setzen werden? Ohne den Traum vom Leben in Freiheit, Hoffnung und Zukunft, die unsere Bewegung jetzt gemacht hat und der unendlich zerbrechlich ist, würden wir vor der Elend stehen, das den Herrschenden Macht, Profit, Wohlstand und Beständigkeit bringt. An welcher Befreiungsfront muss man sich wenden, um an dieser Unterdrückung herauszukommen, die von ihren Anhängern als natürlich und vorgesehen angesehen wird? Ist für uns, die wir in der absoluten Mehrheit sind, möglich, wie Menschen zu leben? Sansenergie Azadi sagt, ja, es gibt eine wichtige und mögliche Antwort auf diese Frage. Denn es gibt eine Antwort auf die Frage, was ist ein Mensch? Jinas Aufstand betrachtet den Menschen als ein aktives Wesen und ein sich selbst gründendes Subjekt, das die Möglichkeit hat, eine neue Welt aufzubauen. Es gibt eine Antwort auf die Frage, was ist Leben? Das Leben bietet die Möglichkeit von Liebe, Frieden und Sicherheit. Und es gibt auch eine Antwort auf die Frage, was ist Freiheit? Freiheit ist die Möglichkeit, Hoffnung zu verwirklichen. Hoffnung für den Menschen und seine Durchhaltevermögen gegen alles, was bisher Hässlichkeit und Gewalt geschaffen hat. Jinas Aufstand lebt in der Welt, schafft Leben und lehrt die Menschen, in Freiheit zu leben. Erschaffen wir uns selbst, unser Leben und unsere Freiheit mit dem Aufstand von Jina. Die Lehrerschaft steht gemeinsam an der Seite dieser Bewegung. Wir sollten nie vergessen, worin unsere Stärke besteht, wie Bertolt Brecht sagt. Beim Hungern und beim Essen vorwärts und nicht vergessen, die Solidarität. نظام آموزشی در ایران سوال نبود زیرساخت‌های فیزیکی و عدم توجه به تنوع‌های جغرافیایی، فرهنگی و دینی طبقاتی هم هست و با گسترش سیاست‌های نئولیبرالی در جهان شاهد رشد کالاسازی
و پولی سازی آموزش هستیم. مدارس دولتی در حال افول هستند. سرانه به مدارس اختصاص نمی‌یابد و هر روز بیشتر از قبل شاهد کاهش کیفیت آموزشی در مدارس دولتی هستیم. به خاطر همین سیاست‌ها سهم دانش آموزان از طبقه فرودست جامعه در ورود به آموزش عالی در یک دهه گذشته بسیار کاهش یافته است و هر ساله یک روند نزولی را شاهد هستیم. محتوای کتاب‌ها جنسیتی و بر مبنای جنس دوم بودن زنان طراحی شده است و تبعیض علیه زنان را بازتولید می‌کند. دختران در مدارس بیش از پسران تحت تأثیر ایدئولوژی حاکم در انقیاد هستند. زنان معلم در ساختار سلسله مراتبی در جایگاه مدیریت کلان نقشی ندارند، با اینکه به لحاظ جمعیت نیروی کار آموزشی زنان بیشتر از مردان است. نظارت بر سبک زندگی دختران و معلمان زن و کنترل آنان مداوم و سرکوبگرانه است. معلمان در ایران جز اقشار فقیر و کم درآمد هستند و هنگامی که برای مطالبه حقوق خود و دانش آموزانشان معترض می شوند، سرکوب می شوند، زندان می روند، اخراج و توبیخ می شوند، یا تبعید شده و یا به اجبار بازنشسته می شوند. جنبش معلمان در ایران به عنوان بخشی از جنبش سراسری ایران برای تغییر و تحول در دو دهه گذشته نقش مؤثری به رهبری شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی فرنگیان ایران داشته است. این جنبش در شرایط سرکوب و خفقان تا حدودی توانسته با سایر اقشار اجتماعی از جمله زنان، کارگران، دانشجویان و دانش آموزان و عموم مردم ارتباط برقرار نماید. هدف اصلی این شورا ایجاد بستری برای تعامل بین تشکل‌های صنفی مستقل است که از طریق آن از مطالبات معلمان و دانش آموزان دفاع نموده با سایر اقشار اجتماعی ارتباط برقرار نماید. در همین راستا دفاع از حقوق مردم در عرصه آموزش، دفاع از حقوق معلمان و دانش آموزان، تحقق تشکل‌یابی مستقل، دفاع از حق تجمع اعتصاب، بهبود وضعیت معیشتی معلمان، تلاش برای توقف خصوصی سازی و کالای سازی آموزش، دفاع از آموزش به زبان مادری، دفاع از حقوق فعالان صنفی و آزادی معلمان زندانی، تحقق عدالت آموزشی در تمامی ابعاد و نفی تبعیض از مهمترین مطالبات جنبش معلمان و تشکل ماست. ما در همین راستا از تمام ظرفیت‌ها برای تحقق مطالبات استفاده می‌کنیم. به عنوان نمونه ما در سال 1400 بیش از 12 تجمع سراسری در کشور برگزار کردیم و در همه این تجمعات در کنار دفاع از حقوق معلمان ما توجه ویژه‌ای به وضعیت دانش آموزان داشته و داریم. به خاطر همین در جنبش زن زندگی آزادی و سایر اعتراضات عدالت طلبانه در سالهای گذشته برای دفاع از حقوق دانش آموزانمان در کنار مردم ایستادیم و خود را محدود به مطالبه معیشتی نکردیم و به خاطر همین هم مورد غضب حکومت واقع شدیم. زندانی کردن ده‌ها معلم، اخراج و بازنشسته کردن اجباری توبیخ صدها معلم فقط بخشی از این هزینه هاست و روزهای بی پایان حبس رسول بداغی مصداق عینی از این جنایتی است که بر فعالین صنفی تعمیل شده است. فعالین ما برای زنده نگه داشتن همین تشکیلات متحمل ده ها سال زندان، اخراج و تبعید اجباری شدند. صدها سال زندان در انتظار معلمان است و صدها معلم از شغل خود محروم و توبیخ شدند. ارتباط گیری خارج از کانال رسمی این تشکل نادیده گرفتن این هزینه هاست. در طول 45 سال از عمر
جمهوری اسلامی ایران وضعیت زنان در این کشور همواره پر از درد، نابرابری و تبعیض بوده است. اگر به جنبش‌های اجتماعی دهه اخیر از آبان 96 و دی 98 تا قیام تشنگان و اعتراضات ژینا که همچنان در جریان است نگاه کنیم، دو ویژگی برجسته این جنبش‌ها به وضوح قابل مشاهده است. نخست، طبقاتی بودن این جنبش‌ها که عمدتاً از سوی گروه‌های زیر خط فقر شکل گرفته، و دوم، تغییر جایگاه گروه‌های به حاشیه رانده شده به سمت مرکز. این جنبش‌ها که تقاطعی از ستم‌های جنسی، جنسیتی، ملیتی، طبقاتی، مذهبی و دیگر اشکال نابرابری هستند با یکدیگر هم بسته شده و ضرورت به رسمیت شناختن تکثر را در جبهه‌های مختلف، چه در برابر حاکمیت و چه در برابر گروه‌های راست افراطی فریاد زدند. در نتیجه بیشترین فشار و هزینه‌ها بر دوش این گروه تحت ستم قرار گرفته است. در اعتراضات به قتل تراژیک ژینا افراد زیادی جان خود را از دست دادند و بسیاری دیگر از کودکان، زنان و مردان همچنان در زندان هستند. شکنجه و اعدام جوانان، خودکشی افراد پس از آزادی از زندان و موارد تجاوز و شکنجه زنان، شدت سرکوب و بحران حقوق بشر در ایران را به وضوح نشان می‌دهد. لازم به ذکر است که از میان بیش از 80 کودک زیر 18 سال جان باخته، بیش از 70% از بلوچستان و کردستان هستند. همچنین دو معلمی که در جریان جنبش ژینا جان خود را از دست دادند، از شهرهای مختلف کردستان بودند که خود نشانی از شدت خشونت در مناطق به حاشیه رانده شده ایران است. تعداد زیادی از فعالین زن جنبش زن زندگی آزادی با مشکلات و فشارهای فراوانی مواجه هستند. برخی از معلمین و اساتید دانشگاه همچون سمیه اخترشمار از کار اخراج شدند و دانشجویان نیز با ممانعت و اخراج از دانشگاه روبرو شدند. در جدیدترین موارد 60 سال حکم زندان برای 11 نفر از فعالین زنان در گیلان از جمله فروغ سمینیا و همراهانش صادر شده است و اکنون در زندان هستند. در دو مورد بسیار غیر منتظره، شریفه محمدی، فمینیست آذربایجانی، عضو سابق یکی از اتحادیه‌های کارگری، و فخشان عزیزی، فعال زنان و روزنامه‌نگار اهل کردستان، به اعدام محکوم شدند. این افراد تنها نمونه ای از فعالین زن در زندان هستند که تحت چنین احکام سنگینی قرار گرفتند. هزاران زن دیگر در زندان هستند یا از دانشگاه و محل کار اخراج شدند. بسیاری از این زنان بدون نام و صدای خود را در این وضعیت قرار دارند. در مواجهه با تمام این خشونت‌ها و شرایط نابرابر، فعالین به ویژه زنان در ایران بیش از پیش یاد گرفتند که چگونه مبارزه کنند و تسلیم شرایط ناعادلانه نشوند. در اینجا لازم است به زینب جلالیان نیز اشاره کنم. او فعال سیاسی کرد و تنها زن محکوم به حبس ابد در ایران است که 16 سال از بازداشت او بدون یک روز مرخصی گذشته است. وی یکی از شعرهای برجسته و متاثر کننده جنبش‌های حقوق بشر در این کشور است. مرسی. Danke. Ich möchte das jetzt eigentlich alles übersetzen, aber ich weiß, die Zeit lässt es nicht zu. Ich werde es im Nachhinein auf jeden Fall auf Deutsch einmal vorlesen und da werde ich Lothar noch mal bitten, das aufzunehmen. Und dann könnt ihr das auf jeden Fall auf YouTube und auf verschiedenen Seiten auch lesen. Also wir laufen jetzt los. Bitte...